خدای په نامه ډیرو ګرانو قدرمنو د سپورت د نړۍ پروګرام لیدونکو زه خپل د مینې او محبت ډک سلامونه تاسو ټولو د تلویزیون لیدونکو ته چې د نړۍ په هره نقطه کې اوسېږئ په نیک ساعت کې وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې د تاسو د قبول وړ وګرځي. زه محسنه کوهستاني، زما همکار رسول کوهستاني نن بیا هم د تاسو په کورو کې د سپورت د نړۍ پروګرام په خپرېدو ستاسو په خدمت کې یو. او په زمن کې زه د ډیر تیر اختر مبارکي ټولو خپلو وطنوالو ته وایم خدای دې وکړي چې ډیر ښه خوشحاله آرامه د خوشحالۍ اختر هم تیر کړی وي. د ما آرزو تاسو وطندارانو ته دا ده چې هره ورځ مو اختر و هره شپه مو برات وي، همیشه په شونډو باندې مسکا. به نام خداوند یکتا و بزرگ، منم به نوبه خود عرض سلام و ادب خدمت بینندگان تلویزیون و خصوصا ورزشکاران و کسانی که ما را لایف از طریق این پروگرام میبینند عرض و تقدیم میکنم. آرزومند هستم که در جایی که باشین خوش و جور آرام باشین. بینندگان محترم، قبل از اینکه ما به معرفی پروگرام بپردازیم، خبر بسیار خوشه که ما امروز در راه می آمدیم. کلاب ورزشی آرانا در پالوی ورزشایی که دارم یک تیم والیبالشان است. تیم والیبال جوانای ما که امسال کارهای بهتر در پیش دارن. در مسابقاتی که نمای قبل مسابقات پوکال بود، اونا در هامبورگ اشتراک کرده بودن. دور اول مسابقات خود موفقانه پیش بردن. امروز در مسابقات دور دومی که تیم ها به سطح بالاتر بود، تیم های از درت لیگا، در فربنز لیگا و لندز لیگا که دو تیم به نام والدوف اسفاو که در لندز لیگا بازی میکنن و اتفاو در فربنز لیگای هامبورگ، یه دو مسابقه را اینا برنده شدن که یک افتخار بزرگ و یک دستاورد خوب است برای افغانای ما و جوانای ما، خصوصا برای افغانای ما در شهر هامبورگ. و ما خواهش ما است که فردا اینا مسابقاتشان در مسابقات فاینال هستند. فاینال سیم فاینال در یکی از بزرگترین اسپورت هال هامبورگ که در وانسپیک است به نام اسپورت هال هامبورگ. در ریتر اشتراسه ساعت 12 بجه مسابقات سیم فاینال و فاینال این جوانا فردا شروع میشه که اگر هموطنای ما کسانی که در شهر هامبورگ است علاقمند باشن بیاین این جوانا رو تشویق کنن و سوا و اگر بتونیم یک قدم دیگر پیش بریم. خب محسن جان اگر بله، د تلویزیون لیدونکو په تیره میاشتو په هفتو کې ډیره توده ګرمه موضوع د المپیا مسابقې وي چې په لندن کې سرته ورسېدلې. دغه مسابقو کې د ټولو نړۍ ورزشکاران راټول شوي وو، غونډ شوي وو. خوشبختانه د افغانستان شپږ لوبغاړي هم برخه اخیستې وه چې دوی ډېر ښه موفقانه ډېر یعنې ښه لوبې وکړلې، ښه افتخارات یې خپل وطن ته کمایي کړل چې موږ د دوی ته د دغه افتخارات د دغو المپیا اشتراک د دغو ځوانانو ته دغو ورزشکارانو ته مبارکي وایو. ټول ملت ته مبارکي وایو. المپیک ته یې د دې موفقیت د کامیابي ورته وایو. خدای دې دغه ځوانان همیشه موفقه کامیابه سرفرازه لري چې دغه افتخار همیشه افغانستان ته وګټي. بله ګران لیدونکو، ډېر دوستانو موږ اورېدلي دي چې ولې المپیا مسابقو کې یو پوکال شو، ولې د کم وو، ولې شپږ نفره راغلي وو، ولې داسې وو یا هسې وو. تاسو پوهېږئ چې په افغانستان کې د 10 کاله جنګ دی. په 10 کالو کې افغانستان 10 کاله په هر قسمت کې د هر رشته کې په هر بخش کې پس پاتې دی. 10 کالو جنگ افغانستان کې بدون سپورت دره مخکې نه وتللی، دره چه ارزش و اهمیت نه ورکاوه، دره څوک نه پسې ګرځېدل، دولت دا توجه نه ورته درلوده. بیا په 10 کالو کې بیخي سپورت مړ شوی و، د پښو لاندې و. اما په د آخرو کالو کې بیرته فضل د خدای سپورت لږ ژوندی شو، ځوانان خپل استعدادونه وښودل. اما دغه پوکال چې مدال چې دی راوړ افغانستان ته، دغه ډیره عادي وړه موضوع نه ده، ډیره ستره موضوع ده، ډیره پخوارۍ په زحمتو دغه لاسته راغلی دی، یا دغه ډیر یو پرارزشه موضوع ده.
تاسو د افغانستان ورزشکاران د اروپا د ورزشکاران سره مقایسه کوي. افغانستان شرایط افغانستان هغه جنگ د مو ورزشکاران روی روانی اقتصادی د هر نگاه پرابلم لري د جنگ نلکتی راځي د اروپا مملکتو سره د جهان سره د مبارزه کا جنگی او یو مدال لاستر وړي داخلي وړي دا ډیره ستره خبر ده. د دغه ځای د یو هادي کلب شرایط د افغانستان د ملي ټیم د لوبغاړو نه بهتره دي، اما افغانستان کې شرایط سخت دي. په دغه حالت کې چې دغه دره افتخار راوړل دغه ډېر شکر ځای دی. بیا هم موږ د موفقیت غواړو. یو متل دی قدر زرگر میفهمه. خب دوستای عزیز، ورزشکاران محترم، طور که موسی جان از موضوع المپیا صحبت کرد، ما در این بخش پروگرام در این پروگرام امشب ما چون موضوع بسیار مهم بود، المپیا موضوعی بود که تقریبا تمام جهان سر از صحبت میکرد. هر روز تلویزیونات، اخبار، سایت های اینترنتی، خصوصا فیسبوک ها. و خوشبختانه افغانای ما طوری که سالهای قبل 4 سال قبل المپیا یا 8 سال قبل این تلویزیون ها به سطح جهانی نبود، این موضوعات فیسبوک به این سطح به بزرگیش نبود. امسال ما دیدیم که چقدر تشویق بود، چقدر صحبت بود، چقدر مردم علاقمند شدن. حتی گپ به سطح دولت افغانستان رسید، به پارلمان افغانستان رسید. طوری که من خودم شنیدم اونا هم تقاضای عزیز داشتن که در آینده باید توجه شود سر ورزش، سر سپورت. ما از سال در این عرصه کار کردیم، زحمت کشیدیم. هستن برادرایی که زیاد در این عرصه کار کردن و همیشه ارتباطشان با افغانستان بوده، ارتباطشان با المپیک بوده، ارتباطشان در داخل کشور، در خارج کشور. کسایی هستن که زحمت کشیدن. تجارب زیاد نشان میده. مثال از وقتی که از خود شروع کنم، من زمانی که از طفولیت فوتبال میکنم تا به حال تقریبا زیادتر از 45 سال ما ورزش فوتبال میکنم. ما از وطن خود میدانم که ما از کجا فوتبال شروع کردیم، با کدام سرحد رسیدیم تا سطح تیم ملی افغانستان، با چی شرایط در کجا فوتبال میکنیم، از کوچه و پس کوچه شهر کابل، در جاهای تمرینی درست، جاهایی که لازم است ترینرهای ورزیده باشه اصلا وجود نداشت. تا سطح تیم ملی کشور و از سطح و مسابقات آسیایی، مسابقات منطقه‌ای، مسابقات دور کشورهای اروپایی اشتراک کردیم. و زیادتر از مدت 20-25 سال است که فعلا در آلمان هستیم. در آلمان هم در ایجاد افغانستان مثل کلاب های ایجاد کردیم، کلاب آمو که دم کارت 4 ما رو ایجاد کردیم و از گروپ سی تا گروپ الف و قهرمانی کلاب های شهر کابل رسید. ما هم در آلمان این مسائل در آلمان هم میره تطبیق کردیم. در آلمان هم اینجا کلاب های داریم، در آلمان هم تیم های داریم. در اینجا هم ما رشته فوتبال تا به حال فوتبال میکنیم. دین روز مسابقه داشتیم در تیم زینیور هامبورگ یا آریانا فوتبال میکنیم که انشاءالله تا به حال 3 مسابقه که کردیم مرسیش ما برنده شدیم و 9 پوینت داریم و در صدر جدول هستیم. و در پولیش در اینجا ما ترینری کردیم، در تیم‌های آلمانی چند سال ترینری کردیم. یعنی تجربه کافی از افغانستان، تجربه کافی از آلمان، از اروپا داریم. در پالی ازی هستن که اشخاصی که واقعا زیادتر زحمت کشیدن، ما میشناسیم، کارشان زیادتر بوده، بهتر بوده، پیشرفت زیادتر در امور کارهای خود داشتن، تحصیل کرده بودن در رشته سپورت در افغانستان، ماستر سپورت ها هستن، دکترا دارن در این رشته. ما به این فکر شدیم که مسئولیت ما افغانا، مسئولیت ما ورزشکارا، مسئولیت به صفت یک تحصیل کرده افغان، ما مسئولیت ما چی است؟ در این وقتی که جهان سر سپورت گپ میزنه، وقتی که مردم ما سر سپورت گپ میزنه، دولت ما سر سپورت گپ میزنه، پارلمان ما سر سپورت گپ میزنه، ما هم مسئولیت افغان وظیفه خود باید انجام بدیم که ما چیزی که امکانات وجود داره، مادی و معنوی، از تجارب گذشته، تجاربی که در افغانستان داریم، تجاربی که در آلمان داریم، اینا رو با هم کرده چی باید کرد، از کجا باید شروع کرد، چطور میتونیم ما کمک کنیم، چطور میتونیم سپورت خود به پیش ببریم، چطور میتونیم ما در اروپا، در آلمان، در افغانستان خدمت کنیم به نام افغان، به نام افغانستان. به این خاطر من تقاضا دارم از دوستا، از عزیزا، از ورزشکارا، از کسانی که در این عرصه کار کردن و یا معلومات دارن یا ریسرچ کردن،
ما با ما در تماس شوند. ما در پروگرام آینده کوشش داریم که زیادتر کار ما سر پروژه های مختلف، سر کارهای مختلف، سر رشته های مختلف، در مثال فوتبال، پهلوانی، بوکس، در پروگرام یکی از اینا رو پیش انتخاب میکنیم، از طریق تلویزیون اعلان میکنیم و از شما تقاضا داریم که کسایی که در رشته ها یا در عمومی معلومات داشته باشن با ما در تماس شوند. از طریق ایمیل آدرس در صفحه تلویزیون ایمیل ما افتاده، نمرات تلفن ما هست، میتونن با ما در تماس شوند و ما را پیشنهادات دارن، نظریات دارن، از کجا باید شروع کرد، چگونه باید شروع کرد. طور مثال ما اشخاص را اطلاع دارم مثل صبورجان رسولی، دوست عزیز ما، ماستر سپورت هستن، یک عمر در تحصیلاتشان در آلمان هستند. اینا در افغانستان هم یک ورزشکار بود که مثل ما کم تو صحبت کردیم، از طفولیت به ورزش رو آورده بودن تا سطح تیم ملی بسکتبال رسیدن، بعدن در رشته سپورت تحصیل کردن، آمدن در آلمان بورس گرفتن، تحصیلات عالی خود در آلمان پیش بردن، بس ماستر سپورت شدن و اینجا هم فعالیت‌های ورزشی زیاد دارن. اینا هم خدمات، اینا هم وسایل، بعضی مسائل ورزشی برای افغانستان را میکنن. اینا تا امروز ریسرچ های دارن. اینا میتونن سر ورزش افغانستان صحبت کرد که در 4 سال آینده چی باید شود، از کجا شروع کرد، نظریاتش بگیریم از طریق تلفن، از طریق پروگرام میتونن بیان نزدیک بیان. یا طور مثال ما از محترم دکتر سید دل اطلاع دارم که در سالهای آخر که ما در تماس هستیم. دکتر صاحب خیر از که خودش ترینر است در فوتبال، یک دکتر ورزش سپورت است که به هر حال تحصیلات خود در آلمان خلاص کرده، در پلی ازی شاین رفریگری داره، آدم فعال است. چندین پروژه، طور مثال یک انستیتوت ورزشی را در افغانستان میخواست در افغانستان ایجاد کنه با کمک آلمانا. خب یک پروژه بود که سرش کار کرده بود، با یک دکترها صحبت کرده بود، اونا حاضر شده بودن که تمام برن افغانستان ریسرچ کنن و این انستیتوت ایجاد کنن. اینا تقاضا با ما در تماس شدن، با کسایی که لازم بود، کسایی که در ارتباط بودش مشناختن تا حدود در تماس شدن، ولی بر نتیجه نرسید، جای رو نگرفت، پیش نرفت و کس علاقمندی درست نشان نداد. مثل از اینا گپای دیگه هم چیزای زیاد، مثالای زیاد داریم که ما در طول جریان 20-25 ساله که ما در آلمان هستیم دیدیم. امروز ما وقتی که دولت افغانستان و پارلمان افغانستان و مردم افغانستان امروز متوجه شدن و از المپیای انتباه گرفتن، پس تقاضای ما از دوستا، از عزیزایی است که بیاین برادرها دست به دست هم بدیم، بیاین در هر کس در رشته که هستن. تجربه نشان داده که امکانات وجود داره، امکانات وجود داره. اتو نیست که ما بگوییم که نمیشه. افغانستان فعلا به میلیاردها پول میره، سرازیر میشه، کس متوجه از این گپا نیست. درست است شرایط جنگ است، پولا میره برای مسائل نظامی مصرف میشه، مسائل ایلمبر میشه، ولی ما به صفت یک ورزشکار نمیتونیم چوب بشینیم سیل کنیم، نمیتونیم مسئولیت خود به صفت یک افغان در اروپا چیزی که امکانات هست، اگر ده پرابلم است اقلا یکیش شاید بتونیم حل کنیم. این تعلق میگیره به این که ما شما چی میکنیم و این امکانات وجود داره. به این خاطر ما از شما تقاضا دارم، از هموطنا، از ورزشکارا، از دوستا که در این عرصه ما را یاری کنن، همکاری کنن، همراه ما در تماس شون، طرق راه حل از این، پیشنهادات از این، از کجاش، هر کس به فهم خود، هر کس به تجربه خود صحبت کنن. من فکر میکنم که در افغانستان محسن جان خود هم ورزشکار بودید، در ارتباط خانم‌ها در مسائل دخترها والیبال یا در مکاتب، یا یعنی مشکلات زیاد وجود داره. یعنی ما چه قسم میتونیم مقایسه کنیم، چه قسم میتونیم ما افغانستان با در المپیا وقتی که میایم دو ورزشکار در اروپا میایم، تو امکان است که از به اون شرایط افغانستان بیاین میجه مدال بگیرن. خود راجع به چی صحبت کنی؟ شرایط والیبال برای خانم‌ها در افغانستان اصلا مساعد نبود، بسیار مشکلات بود. اول خود از ابتدا، از شروع از مکاتب ابتدایی
در مکاتب ابتدایه اصلا سپورت در افغانستان هیچ رشد نکرده بود، هیچ نبودن. اصلا یک معلم غیر مسلکی در مکتب ابتدایی می آمد، استاد می شد، اما 1 سال شاگرداره در استاد می کردن. فقط اما یک گپ بود که دستار بالا می کرد، 1 2 3 4 سر ما می کردن در کلگی مکتب تا آخر سال و به این شکل تا صنف 6 اینمی سپورت مکتب بود. اما قابل مقایسه اصلا هیچ نمیشه که ما مکاتب تدریس سپورت مکاتب آلمان یا اروپا را امرای افغانستان ما مقایسه کنیم. در اینجا چون در اونجا اول خو هیچ امکانات میدانا نبود، مکتبای دخترها اصلا جمنازیوم وسایل سپورتی یا نداشتن، یک میدان والیبال و بسکتبال داشتن در لیسه ها اونمو بود و صرف کلب های آزاد بود. در کلب های آزاد از مکاتب مسابقه که می شد در یک مکتب می رفتیم، جمنازیوم اینیا نبود. صرف در تیم ملی اما یک لیسه امانی بود، ما در اونجا می رفتیم تمرین می کردیم، یعنی عمومی که گپ بزنیم برای کلگی افغانا، برای کلگی مکاتب دخترها و اینیا اصلا سپورت نبود، اصلا هیچ نبود. سپورت بود ولی وقتی که آدم اگه مقایسه میکنه، وقتی که افغانستان با اروپا با کشورهای همجوار مقایسه میکنه، اصلا ما سپورت نداشتیم. پشتش کس نگشته بود. دولت اصلا سر سپورت کار نکرده بود، دولت اصلا سپورت ارزش نداده بود، سپورت حمایه نکرده بود، رشد نداده بود. فرض کن ما در اینجا در مکتب فعلا در اینجا کار میکنم، میبینم شاگردایی که از فرشوله 1 سال آمادگی برای مکتب، بعد از صنف اول تا صنف 2 شاگردان شروعش سر آوازی است، میبرن آوازی یادشان میتن به خاطر که هم ورزش است و هم نجات دادن خود از اون انسان است که کدام وقت کدام حادثه در آب رخ بده، اما شخص خود از خود نجات داده بتونه. شروعش از آوازی است که همطور مکمل پرفکت آوازی را یادشان میده، که شاین برشان میده، پاسپورت آوازی را که این طفل پاسپورت داره، این اتمیست مکاتب. و بعدا در مکتب یعنی از صنف 12 یا 13 که فارغ میشن، این به همه سپورت ها در اینجا یک فارغ التحصیل دسترسی داره. عملی هر سال یک ورزش سرشان عملی و نظری کار میکنن. هر مکتب برای خود یک جمنازیوم مکمل با همه وسایل خود، میدان ها، چندین میدان فوتبال و والیبال و بسکتبال در میدان های آزاد در داخل مکتب، همه شرایط است. این شرایط ما در اونجا مقایسه کردن نمیتونیم و باز هم از اون شرایط افغانستان که بازم ورزشکارای ما میایه که در اینجا مقابل این شرایط اینجا در ورزش با این ورزشکارا اینیا مبارزه میکنن، میجنگن و یک مدال از پیششان میگیرن و میبرن. این یک بسیار افتخار کلان است. ما باید این بگوییم، سرش افتخار کنیم. واقعا این کار آسان نیستن. فرض که ما یک سفر رفته بودیم، سفر اروپایی بود از تیم ملی، که در اونجا برای ما یک ورزشکار آواز سوانیش برای ما گفت، تاریخچه‌ش برای ما گفتن و در ضمن جای تمرین از او را نشان داد. این ورزشکار یک اوز آوازی ازی که یعنی در کل افغانستان کل ورزش که یک جای کنیم یک اوز از او جور نمیشد. او برای خود تنها یک اوز داشت، اتاقهای سپورتی که برای کمپ دیگه تمریناتش بود، اتاقها داشت، نفر مساج داشت، دکتر مخصوص داشت، آشپز مخصوص داشت، پروگرام غذای از یک هفتهش معلوم بود که صبح چی میخوره، چاش چی میخوره، شب چی میخوره. اما از ما مسکینا اگر میرن تمرین میکنن، پس از تمرین که میاین شاید تشنگی خود سرم او بشنن، بازا میاین مدال میگیرن. اما تفاوت فرق بسیار زیاد است، هیچ مقایسه نمیشه. ما از شخصا ما خودم از دولت، من حیث یک ورزشکار، ورزش دوست، ما از دولت از تقاضا دارم از خود رئیس جمهور که لطفاً پشت سپورت بگیرن، سپورت تقویت کنن، که یگانه چیز سپورت است که پیغام صلح را در دنیا میاره. سپورت است که بیرق مملکت خود در جهان بلند میکنه. سپورت است که سرود ملی یک مملکت
می نوازه. سپورت است که جوانا و اطفال را از کوچه و پس کوچه و از کارهای ناشایسته جمع میکنه، یک مصروفیت سالم برشان میده. ما این تقاضا از دولت میکنیم، از کلگی ارگانا میکنیم، لطفا در افغانستان سپورت رشد بتن، تقویه کنن، بودجه بتن. تنها المپیک ای کار کردن نمیتونه. ما میفهمیم بر المپیک اق بودجه نیست که کلگی سراسر افغانستان سپورتش به سطح اروپا یا یک امکانات بر شما یا کنه. این کار دولت است، باید دولت پشت از این کار بگیره. جان گپای بسیار نیک گفتین، مثالا زیاد است، همونطور که شما والیبال گفتین و اگه ما بریم سر فوتبال، این پرابلمی که ما می‌بینیم در اوجه در افغانستان فوتبال اصلا درست است که در مکاتب به شکلی که آدم می‌بینه بود، ولی تا یک حدوده. ولی فوتبال زیادتر 80% فوتبال افغانستان از چمن حضوری، ورزشکاراش از چمن حضوری تربیت می‌شدن. معذرت می‌خوایم، باز برای بچه‌ها در افغانستان یک آزادی بود، میتونستن که برند چمن حضوری در کوچه ما که می‌دیدم اکثرا که تیر می‌شدن بچه‌ها در کوچه فوتبال می‌کردن، اما برای دخترها این شرایط نبودن که در کوچه و خب یعنی منظور ما نیست، یعنی منظور نیست که اون چمن حضوری یک جایی بود که سرسبز بود، یک چمن بود، اگرچه که یک چخوری مشکلات دو داشت، ولی کلپ‌ها وجود، خصوصا تیم خود ما کلپ آمو که پیشتر یاد کردم کلپ پامیر و ده ها کلپ دیگه در اوجه در چمن حضوری اونجا جای برای خود درست کرده بودن، خودشان نموذج ترمیم میکردن، نموذج فوتبال میکردن، در سطح از اونجا برای تیم ملی کشور رسیدن. حالا چمن حضوری هم درست است. وقتی من رفتم کابل سعی کردم چمن حضوری بسیار به شکل درست شده، ریاست المپیک سر از کار کرده، در اوجه آب آمده، یعنی تقسیم شده برای کلپا، ولی نبودن ساحات سپورتی، ساحات ورزشی. اگر یک میدان در خیرخانه پیدا کرده بودن، در اوج چوکات زده بودن، گولا ساخته بودن، از اوج تیم تشکیل شده بود. یعنی وقتی که شما ایره میایم در آلمان مقایسه میکنیم، امروز در آلمان در هر گوشه، در هر شهر، در هر منطقه جمنازیوم هاست، میدان‌های ورزش هست که هر کدامش چند میدان داره، میدان خاکی، میدان ریگی، میدان سبزی مصنوعی و در پالیز تمام لوازم سامانالات. با وجود از اون امروز بر از اونا ای کافی نیست. امروز اینا در فوتبال از سیستم دیگه پیش میرن. امروز اینا طور مثال تیم فوتبال اطفال در هامبورگ زیادتر در بین 5 الی 10 ساله تا خودت میفهمی خبر داریم، با اولادای ما در تیم‌ها بودن، رفتیم دیدیم، ما در تیم‌ها مصروف بودیم، ترنری کردیم. زیادتر از در تنها در هامبورگ در بین 5 الی 10 ساله در حدود هیچ که نباشه 50 الی 100 تیم است. اینا کسایی که ورزیزه هستن از طرف فدراسیون فوتبال شهر هامبورگ، اشخاص ورزیزه، اشخاص تاثیر کرده، اشخاصی که به حساب عمر خود تجربه دارن، روان میشه در مسابقات از اطفال. از جمله هزارات تا طفل، 50 تا طفل که بهترینایش هستن از نگاه قد و اندام، از نگاه سرعت، از نگاه تکنیک، از نگاه دید. اونا را انتخاب میکنن در سن 5 سالگی، 6 سالگی تا 10 سالگی. اینا را میبرن در مکتب‌های سپورت، مکتب‌های رشته‌ای، فوتبال یا بسکتبال، هر چیزی که از هر ورزش علایده است. اینا رو میبرن زیر تربیت میگیرن، زیر تعلیم میگیرن. تمام امکانات ورزشی، تمام ساحات، لباسات، تمام چیز برایشان مهیا است و اونا پروفشنال تربیت میشن. وقتی که اینا رو میاین بس از اجده بالا میشن، در مسابقات جهانی، المپیا اینا اشتراک میکنن. از پیش از یا کی مدال میگیره؟ آیا افغانای ما با اون شرایطی که از کوچه و خاک یا میخیزن به سطح المپیک میرسن و بعد از او یک چند ماه قرنطین میشن، نگاه میشن و برشان یک چیز داده میشه و باز میان در مقابل از یا استاد میشن و مدال میبرن؟ این گپ ساده نیست. به می خاطر ما عزیزا این مثالای خردریزی که ما چون وقت کم است مثالا را که دادیم، بسیار زیاد مثالای ارزنده دیگه وجود داره که آدم میتونه باز سرش صحبت کنه. گپ بسیار زیاد است. ما هدف ما است که ما میخوایم از طریق این پروگرام شما ورزشکارا، شما وطندارا، شما دوستا با ما در تماس شوین. خود شما از طریق‌های مختلف چی باید کرد که ما بتونیم ورزش ما 4 سال بعد
اگه ما مدال برنز که 4 سال پیشتر گرفته بودیم، امسال اون مدال بازم برنز گرفتیم، بازم این برادر ما، همین برادر آقای نیکپایی، همین افتخار به دست آورد. 4 سال بعدش آیا ما میتونیم این به اطلاعات تبدیل کنیم؟ آیا با عوض 6 تا میتونیم 20 تا ورزشکار اشتراک کنیم در رشته‌های مختلف؟ چی نظریات، چی امکانات وجود داره؟ و ما بازم تجربتا میگم که ما امروز در رشته تکواندو میدیم که ما از تکواندو ما مدال برنز گرفتیم. ما با برادرای تکواندو محترم ساق صاحب، محترم فیضی صاحب، محترم استاد آرون صمد، کی سه برادر یک جا کار میکنن و اینا نمایندگی فدراسیون تکواندو افغانستان به عهده دارن و اینا تا جایی که مطلع دارم زحمات زیاد با در رشته تکواندو در آلمان، در اروپا، در افغانستان اینا متقابل شدن و همیشه با اونا در مسابقاتشان حضور داشتن و من میدانم که این سه وقتی که این سه برادر امکاناتش دارن که با توانایی بسیار محدودی که خودشان دارن، شخصی از خود، از پول خود، از وقت خود، با فامیلی که دارن، با صد پرابلمی که در خارج کل ما افغانا داریم، اینا میتونن یک کار، یک خدمت کنن، میتونن برای افغانای ما در داخل افغانستان، برای خارج از افغانستان، در اروپا، در آلمان، 3 نفر هستن صرف خدمات ارزنده بکنن. اگه این تعدادش به 30 نفر شود، تمام افغان‌ها اگر دست به دست بدن به اشکال مختلفی که لازم است که بتونن سپورت خود در خارج و وطن پیش برن، چرا امکانات وجود نداره؟ وقتی 30 نفر میکنن در تکواندو، در رشته‌های دیگه هم امکانات وجود داره. به می خاطر ما امروز سر از این موضوع صحبت کردیم، زیاد صحبت کردیم. حالا ما می‌خوایم که از طریق تلفن با محترم فیضی صاحب کوشش میکنیم که اونا رو در خط تلفن بریم، همراهشان سوال جواب کنیم و همزنان از تمام وطنای ما که راجع به المپیا، خصوصا راجع به تکواندو افغانستان و این برادرایی که اشتراک کردن در تکواندو در مسابقات لندن، چون فیضی صاحب به صفت نماینده در اونجا حضور داشتن، رفتن از نزدیک با ایشان بودن که ما یک تعداد عکس‌ها و ایشان هم باز بر شما نشان میدیم. سوالات داشته باشن از فیضی صاحب و از ما سوالات داشته باشن، نظریات داشته باشن در این صحبتایی که ما در این مورد کردیم. شما میتونین جریان چیز تلفن بگیرید. ما یک دفعه ما میخوایم که همراه فیضی صاحب یک دفعه ما تلفن کنیم، اگر تونستیم رو خدا کنه که رخ شیم. بله بله الو بله میشنم. بله فیضی صاحب سلام علیکم. سلام علیکم. رسول هستم کوهستانی، از پروگرام سپورت شما زحمت دادم. سلام علیکم صاحب، احمد شاه فیضی هستم، نماینده تکواندوی کشور در آلمان. اولا به نام خداوند یکتا و یگانه، همکارانم استاد محسن وفا، استاد گران ساق، استاد آرون صمد و فدراسیون تکواندوی کشور سلامای گرم و احترامات خود خدمت شما خانم محترم شما محسن جان که نقش ارزنده در ورزش کشور ما دارن تقدیم می‌دارم. تشکر. سلامای مرا بقبول. تمام همکاران و عزیز من خوشحالم که توفیق باشد و همه هموطنان عزیزم تبریک می‌گویم. اساتید ما در سه ورزش خدمات ارزنده نمودن. تشکر فیض صاحب، لطف کردین، سلامت باشین. فیض صاحب ما نمیخوام مستقیم برنامه رو شما دیدین. ما سر ورزش مجموع ورزش افغانستان و خصوصا المپیا و دستاوردهایی که در المپیا داشتیم و در آینده صحبت‌هایی کردیم عمومی ورزش و ما شما را زحمت دادیم به خاطر از اینکه شما به صفت نماینده تکواندو و شما در تقریبا در بسیاری سفرها با ورزشکارها یک جا بودین و شما در لندن از نزدیک اونا رفتین. در لندن شما در مسابقات حضور داشتین. شما را خواستیم که همراه شما با سوالایی داشته باشیم. اگر شما زحمت نمیشه شما خود طور مختصر یک دفعه معرفی کنید که شما از کجا تکواندو رو شروع کردین، آیا در افغانستان کار میکردین، در آلمان و فعلا تا کدام حدود شما کارتان در تکواندو در آلمان یعنی کلب دارین و با افغان‌ها در چی تماس هستین؟
بله بازم جان سپاس از شما که ما رو در برنامه‌تان دعوت کردین. یادآوری از تمام مسائل فکر میکنم فعلا از حوصله برنامه ما بدور است. بهتر است که سر مسائلی که فعلا مورد بحث صحبت کنیم و همچنین من کوتاه روشنی میتونم که در سال 1980 در کلب استاد امایون کلب میوند تکواندو رو شروع کردیم و از همون زمان به این طرف تکواندو رو ادامه دادیم و همچنان بیشتر از 15 سال است که همراه تیم ملی تکواندوی کشور رابطه بسیار نزدیک دارم و به عنوان یگانه افغانی که در اولین کسب سهمیه مسابقات المپیک شرکت کردن ما بودم که اوجا با تاسف در اون زمان نه کدام مربی همراه ما بود، نه کدام نماینده از کشور همراه ما رفته بود. به تنهایی خود بیرق کشور به اهتزاز آوردم. با تاسف که در روز کدام موفقیت نداشتم، ولی با وجود آن هم اگر موفقیت می داشتم در المپیک 2000 سیدنی افغانستان یگانه کشور بود که از مسابقات ورزشی حذف شد، به خاطر که در روز زمان نه رژیم طالبان و نه دولت آقای ربانی به رسمیت شناخته شد. به او خاطر افغانستان از بازی‌ها حذف شد. و اگر اجازه شما باشه، به خاطر که وقت برنامه‌تون کم است و دوستان حتما علاقه دارن که تلفنی با ما تماس بگیرن، ما یک مطلب را آماده ساختیم که گزارش است که از لندن به شکل کتبی با همکاری آقای محترم صدیقی تهیه شده. اگر اجازهتون باشه. آقای سیبوی، اصلا گپ مهم اصلی ما و شما سر المپیا و سر این مسابقات لندن است. شریف صاحب اگه امکان داشته امی عکس فیض صاحب اگه در صفحه پرتین بفرمایید. فیض صاحب شما گزارش که تهیه کردیم امیر اول بر شما میخوانم. نگرش بر توانگری و دستاوردهای ارزشبار ورزشکاران تکواندوی کشور ما در المپیای لندن. قبلا در رابطه با استعداد و درخشش کاری ورزشکاران هنگامه‌ساز ما روح الله نیکپا و نثار احمد بهاوی مطالب را در خصوص کارنامه‌های درخشان این دو چهره محبوب به شما سپرده بودیم و در آن جدا روی یک مکانیزم دقیق به شمرده شده به خاطر پربار بودن همه صفوف ورزش در سطح کشور مراتب را بازگو کردیم، اما با انتظار بسیار محبت آمیزی که از مسئولین امور در زمینه داشتیم نشد روی ملاحظاتی که وجود دارد مرام لازم را به دست برسد. پیداست که این دو سیمای پردرخشان کانون ورزش تکواندو با فراگیری و کسب تجارب والا در اردوگاه ورزشی کشور کوریا با جدیت و تمرینات گسترده همت گمارده و با سعی و کوشش بی‌حد و ذوق سرشار خود را آماده نبرد رویارویی با حریفان در خور امکانات بالا قرار دادند. چه دردانگیز است که توانایی مادی ریاست محترم المپیک کشور با همان پیمانه و ظرفیت نیست که بتواند تامین مخارج عادی و روزمره ورزشکاران ما را بنماید تا چه رسد به تکمیل آرزوهای بعدیشان. محرومیت، عدم توانایی مادی، نبودن پشتیبانی مؤسسات خدمات اجتماعی و بالاخره نبودن توجه از جانب تجار ملی ما در سطح لازم و اندک در نهایت مایوس کننده پنداشته می شود. یاد دارد از زحمات اساتید با درک و با رسالت ما و به خصوص از استاد کوریایی محترم سین مین هاک که در بخش سپردن تمرینات و جانبداری از احتیاجات ورزشکاران ما در خلال کار تکنیکی داشتن اظهار سپاس نماییم. ما به ریاست محترم المپیک کشور با صمیمیت و ارزگذاری پیشنهاد می نماییم تا مقامات مسئول دولتی را به این امر متوجه سازند که در رفع نیازمندی های ورزشکاران جوان ما به صورت دقیق و سیستماتیک توجه نمایند. اگر چنین نشود، کم نظری و عدم مسئولیت پذیری در برابر ساختار تشکیلاتی ورزش کشور بدین منوال ادامه یابد، جز سقوط ندای ورزش ثمره دیگر به دنبال نخواهد داشت. چه کشور فراموش شده ما سالهای متمادی بدین سو از خاطره های زمان به دور مانده، فقط به همت و پشتکار جوانان با احساس پر مسئولیت و فداکاری که عشق سرشار به جهان ورزش دارند مسبب افتخارات بزرگ در کشور فراموش شده ما شده و نام بلند بالای میهن ما را در میراق توجه جهانیان قرار دادند. اگر این دایره بزرگ ملی چنان که لازم می افتد بازداری و حمایت نشود، دستاوردهای کنونی ما هم به فراموشی سپرده خواهد شد. آنگاه ندامت جای نخواهد داشت و دردا که دیر شده است. ما گزارش تهیه کرده بودیم که او را خدمتتون پیشکش کنیم. تشکر. حال از سوالی که باشه میتونیم که خوب فیض سوال خو زیاد است. ما ضمن از دوستان تقاضا کردیم که زنگ بزنن اگه سوالای از شما داشته باشن. بله. ما در جریان تلفن‌ها تقریبا کلش پر است. ما تلفن‌های دوستان هم میگیریم و سوالای ما هم داریم راجع به تکواندو افغانستان، راجع به کارهای شما. بله. خب ما طوری که امروز دوستا صحبت کردیم، شما یک مدت بسیار زیاد است که امروز در افغانستان شما المپیک یا فدراسیون تکواندو
شما همکاری داریم. سر از این سوالات داریم، یک چند تلفن میگیریم و ضمن ببینیم که دوستا نظرشان چی هستن. شما در لاین باشین، اگه دوستا سوالایی داشته باشن ما شما را باز زحمت میدیم. بفهمم. پروگرام ورزش بفرمایید. خب فایز صاحب، بله ما فایز صاحب یک سوال از شما دارم که شما فدراسیون تکواندوی افغانستان چی مدت است که شما در امرایشان در تماس هستین؟ از کدام سالا شما همکاری دارین امرایشان؟ ما در سال 95 زمانی که هنوز طالبان به قدرت نرسیده بود کابل سفر تقریبا 2.5 ماه داشتم و در اون سفر امرای تیم تکواندوی کشور ما آشنایی پیدا کردم که از امکانات بسیار ضعیف برخوردار بودن که برای تمام تیم ملی ما یک دستکش داشتیم. در سال 99 تشکیل فدراسیون تکواندوی افغانستان صورت گرفت توسط استاد ربانی و بعداً در سال 2003 در اولین کسب سهمیه المپیک بچه‌های ما هر یک نثار احمد بابی و ضیاءالله ایمل شرکت نمودن که با تاسف ما در سال 2004 در المپیک نتونستیم که شرکت کنیم. بعداً در سال 2008 در مسابقات بیجینگ که کسب سهمیه المپیک در کشور انگلستان در شهر منچستر بود، در اونجا خودم به عنوان یکی از کمک مربی‌ها از طرف فدراسیون تکواندوی کشور دعوت شدم و در اونجا ما تونستیم که در کسب سهمیه بعدیش که در تایلند بود 2 تیکت اخذ کنیم که توسط رولای نیکپا و نثار احمد بهاوی که مثلا ما شاهد موفقیت رولای نیکپا بودن که اولین مدال برنز در تاریخ کشور ما اخذ کردیم و همچنان در سال 2011 برای مسابقات 2012 لندن به عنوان کمک مربی از طرف فدراسیون کشور دوباره دعوت شدم در شهر آذربایجان که در اونجا با تاسف ما دستاورد نداشتیم، ولی در دور بعدیش که به شکل قاره‌ای دایر میشه که ما در امکانات اول امکان چی خواهد از دست دادیم و در امکان دوم که در مسابقات آسیایی بود باز هم 2 مدال کسب سهمیه کردیم که مدال طلا توسط نثار احمد بهاوی و مدال برنز توسط رولای نیکپا که نتایجش در المپیا باز هم تکرار مدال برنز رولای نیکپا بود که به تمام هموطنان عزیزم تبریک میگم. بسیار تشکر. شما فایز صاحب یک لحظه در خل باشین. پروگرام ورزش بفرمایید. بله سلام علیکم. سلام برادر. چطور خوب هستین؟ زنده باشین، سلامت باشین. تشکر از برنامه بسیار مقبولتون که شما پخش کردین و به خاطر این جوانان که تشویق میکنین در ورزشتان. بسیار زیاد خوشحال میشیم چون ما برادر قند یکی از ورزشکارای افغان هستیم که البته مدت 1-2 سال کمتر یا زیادتر میشه که در آلمان هستیم میگه. بله. البته اگر لطف کنید این جایی که شما در کدام شهر آلمان هستین که ما با شما با تماس شیم انشالله اگر بتونیم در آینده با خاطر چون کشور ما یک کشوری هست که میفهمیم بعد از یک مدت طولانی جنگایی که دیدن بسیار سختی ها را کشته واقعا. بله. دیگه ما افتخار میکنیم که از اون 2 تا برادر که یکشان برنز بردن رولان نیکپا و یکشان خوب بر صورت دیگه ما خودم هم تقریبا مدت 7-8 سال ورزش کردیم دیگه اگر میشه مثلا با شما چطور با تماس شیم که امی برادر ببینیم؟ چرا نه، ما در شهر هامبورگ هستیم. نمره تلفن ما در صفحه تلویزیون نوشته است به نام رسول کوهستانی و من نمره شما را یادداشت کردم. شما میتونید با ما در تماس شین، زنگ بزنید، ما امرای شما مفصل در صحبت کنیم. کدام بخش شما زار دفعه ما خوشحال شدیم بسیار زیاد دیگه. ما خودم البته 2 سال میشه اومدیم، البته اینجا قبول هم شدیم، در شهر اشتوتگارت زندگی میکنم دیگه. انشالله در آینده در صفحه تلفن نمره پایینی درست هستیم. بله. 1577 14 55 715. بله. دیگه باز انشالله که بتون تماس میشیم انشالله. بسیار زیاد تشکر. لطف کنید. باز انشالله صحبت میکنیم. لطفا. خب فایز صاحب، سوال دیگه که ما داریم شما اگر لطف کنید در جریان امی سالایی که شما ارتباطات داشتین در
کشور. غیر از اینکه ارتباطاتتان با جوانا با فدراسیون، آیا چی کمک های شما تانستین که برای اونا کمک های مادی و معنوی شما و اونا کردین یا تا بالا انجام دادین، تا کدام حدود بودن؟ خب کمک هایی که ما کردیم تا بالا بسیار اندک و ناچیز بوده، برای که امی که خود در پلی فدراسیون خود احساس میکنیم واقعا برای ما یک قدرت روانی بسیار بزرگ است. کمک هایی که تا بالا صورت گرفته به همت امی استادایی که در امی حلقه دور ما جمع شدن و همچنان از نعیم جان جانبخت باید یاد کنم که همیشه در پلی ما استاد بودن، کمک کردن. تا بالا در مسابقات آذربایجان برشان لباس و ویتامین و دوا کمک شده، همچنان در مسابقات لندن برشان بهترین لباس ها که از طریق کمپانی آجی که شخصا خود آقای ویتمن تقریبا 1500 یورو را در خدمت ما قرار دادن و ما تانستیم توسط از پول بهترین پولوشورت ها، تیشورت ها، ویتامین ها، جمپر برزو و کرمش ها برشان آماده بسازیم. امی کمک های ناچیزی بوده که تا بالا ما امروز فدراسیون خود کردیم و پیام و خواهشم از تجار ملی ما در داخل در کشورهای اروپایی به خصوص در آلمان امیست که چگونه ما بتانیم دست ورزشکارای خود بگیریم و واقعا دولت ما دولت است که تا بالا مشکلات به همگان معلوم است. ما نمیتونیم که همه چیزا را از المپیک کشور تقاضا کنیم. المپیک کشور بودجهشان آنقدر نیست که تمام خواهشات ورزشکاران ما را جوابگو شوند. تقریبا به حدود 70 فدراسیون در کشور ما راجستر است. ما نمیتونیم که 70 فدراسیون تنها از طریق کمیته ملی المپیک اونا را پشتیبانی کنیم و یگانه راه حلش این نیست اگر ما بتونیم ورزشکارای خدا از طریق دوستا و اجزایی که در اروپا امکانات زیاد دارن کمک مالی و مادی کنیم. خب فیض، ما که سوالا رو میکنم به خاطر که هموطنای ما و ورزشکارای ما و کسایی بفهمن که یعنی امکانات وجود داره که از چی طریق چگونه میتونه آدم بتونه خدمت برای ورزش افغانستان، برای فدراسیون‌های افغانستان و ورزشکارای افغانستان چیز تا کدام حدود میتونیم ما و شما میتونیم مستر خدمت شدیم و میتونیم مسئولیت یک افغان، مسئولیت یک ورزشکار و مسئولیتی که ما و شما به عهده داریم امور ادا کنیم. شما خب من یک تلفن بازم یک تلفن میگیرم. پروگرام ورزش بفرمایید. بله پروگرام ورزش بفرمایید. آقای کوهستانی سلام علیکم. سلام برادر. چطور هستین؟ صحت شما خوب؟ لطفاً سلامت زنده باشید، سلامت باشید. زنده باشین. سلام مرام بپذیرید. سلام خودم برای دوست عزیز آقای فیضی هم تقدیم میکنم. فقط یک سوال داشتم که اینا به کدام از شهرهای اروپا زندگی میکنن آقای فیضی و از کدام طریق اینا حمایه میشن که اینجا جوانا زیاد است، علاقمندا زیاد است، از طریق برنامه شما میتونن امروز نوبت ما شون. این سوال داشتم و یک مسئله دیگره که ورزش افغانستان چقدر نظر به دید آقای فیضی که ما از وطن کم دور هستیم چقدر پیشرفت کردن مسائل آبازی بچه‌ها یا یگان سپورت های دیگه که بسیار زیاد اونا جوانا رو که ما میبینیم علاقمندی به تکواندو و کاراته و دیگه و بوکس اینا دارن. امید میخواستم اشان بپرسم، وقت دوستان نمیگیرم. بسیار تشکر از برنامه. شما اگه زحمت نمیشه خود معرفی کنیم برادر. سعید است نامم. همیشه من به شما زنگ میزنم، بنده دائمی شما هستم، برنامه شما رو بسیار دوست دارم. بسیار زیاد تشکر. لطف کنید سعید برادر. خب فیضی صاحب شما شنیدین سوال محترم سعید صاحب؟ اولا سلام خدا برشان تقدیم میکنم. امیدوارم صحت داشته باشم، موفقیتاشون آرزو میکنم. ما تا به حال با تاسف که هیچ نوع بودجه نداریم و تمام کمک‌هایی که کردیم از بودجه ناتوان خود ما بوده و با هم صدای خود به گوش تمام هموطنان خود به خصوص کسایی که توانایی کمک به ورزش افغانستان دارن میرسانیم که تا حد توان باید ما را کمک کنند و این کمک ها اگر ما میخوایم در المپیک بعدی باز هم موفقیت داشته باشیم، دستاورد داشته باشیم، یگانه راه حلش این نیست که جوانا باید انگیزششان باید از بین نره، تشویق باید شوند. یگانه تشویقی که میشن از لحاظ مادی باید دست از اینا گرفته شوند. ما در آلمان از تمام امکانات برخوردار هستیم ولی با تاسف که رویش صحبت طولانی نمیکنیم.
ورزشکارای ما در حد بسیار ناچیز در افغانستان ورزش میکنن و واقعا ناتوانی به حد زیاد است و استعدادهای بسیار زیاد داریم، ظرفیت‌های بسیار خوب داریم. ما این استعدادها و ظرفیت‌ها رو میتونیم که از لحاظ مالی پشتیبان شیم. تشکر فیض صاحب. شما بسیار درست صحبت کردین. برادر، غیر از این کمکایی که شما مادی در پالی از این وقت شما چه قضایی میشه، چقدر مصارف دیگه که از تیل موتر رفت آمدهایی که هستن از این شهر در اون شهر، شما در مسابقات که در اروپایی افغانای ما که در داخل خود آلمان هستند، غیر از افغانستان در داخل اروپا هستند، در اینجا شما در اونجا مسئولیت‌های دارین، در اونجا شما همکار هستین با همین سه برادر که هستن. شما هامبورگ آمدین، می تشریف آوردین در مسابقات اوپن جرمن، ما از نزدیک هم شما صحبت کردم، امروز دیدم. و این کلش وقت ضایع میشه، پول شخصی مصرف میشه، غیر از این کمک‌های دیگه که و ما و شما از این طریق برنامه ما تقاضا داریم از هموطنای ما که کمک وقتی که المپیا آمد متوجه شدن که چی باید کرد. کلگی آرزوی مدال دارن، کلگی تقاضا دارن که چرا افغانستان یک مدال برنز گرفت. صحبت‌های شده از طریق تلویزیون امرای ما صحبت کردن، در ما انتقاد کردن که در افغانستان این پولا چی میشه، میلیاردها پولی که میره کجا میشه. این موضوعات زیاد بحث کردن. خب به هر صورت مشکلات زیاد است، ولی ما افغانا و خصوصا ما ورزشکارا مسئولیت خود ما و شما در داخل آلمان و در اروپا به صفت یک افغان ما سرازی باید صحبت کنیم، سرازی باید گپ بزنیم که ما چگونه میتونیم با کمک افغانای خود، با کسایی که علاقمند هستن، کسایی که واقعا میخواین که کمک کنن، اونا چگونه میتونن که ما شما را پشت کنن، یاری کنن، راهنمایی کنن. سر این موضوعات صحبت میکنیم. بازم دوستا زیاد هستن، تلفن‌هایشون میگیریم. پروگرام ورزش بفرمایید. You cannot use this service. فیض صاحب، ما فکر می‌کنم من این رابطه که عرض داشتم که همچنان رول دولت افغانستان در این رابطه هم بسیار مهم است. یکی خود تجار ملی است که بهترین مرجع برنامه شماست، بهترین آدرس برنامه شماست که میتونن از طریق برنامه شما ما رو سپورت کنن، دیگه ورزش‌ها رو سپورت کنن، نه تنها ورزش تکواندو بلکه هر حرکت ورزشی که در اروپا است باید سپورت شود، باید تشویق شود، باید تقویت شود. به خصوص دولت افغانستان باید هر نوع تعصبات قومی و نژادی و زبانی و ملیتی رو باید بدور بانن، جوان‌ها رو تشویق نمایند، نباید تنها افراد و اشخاص که در جامعه در سپورت را پیدا میکنن از وضعیت خوب اقتصادی برخورد باشن، بلکه همچنان افراد و اشخاص که از لحاظ اقتصادی توانایی ندارن. ما هم در تیم تکواندو کشور ما بهترین استعداد داریم، ولی اکثرشان از تمرینات بدون میمانند به خاطر که مشکلات اقتصادی دارن و خصوص مشکلاتی که جنگ تحمیل شده از 30 سال بعدیس و دامنگیر کشور ما شده، کلانترین ضربه در اطفال، نوجوانان و جوانای کشور ما متقابل شده. همونطور که شما یک ضرب المثل است من عقل سلیم در بدن سالم، بنابراین جامعه ما را زمان میتونیم به طرف یک جامعه سالم ساخت دهیم که برنامه خوبه برای تربیت بدنی جوانان خود داشته باشیم، به خصوص در شرایط کنونی که جوانان کشور ما بزرگترین ضربه روانی جنگ دیدن و به انسانای مریض. واقعا شما که در داخل افغانستان خودتان سفر کردید میبینید جوانای ما از لحاظ روانی جوانای سالم نیستن، به انسانای مریض تبدیل شدن و زمان ما میتونیم که به صلح در کشور ما را پیدا کنیم که اینمی انرژی منفی را به انرژی مثبت تبدیل کنیم و اونا را برای درست ساخت بکنیم تا بتونیم از طریق انرژی مثبت افتخارات داشته باشیم. ما شما در المپیک لندن شاهد تکرار اخذ مدال برنز از طریق جوان پر افتخار ما شما رولای نیکپا بودیم که در بین 204 کشور افغانستان عزیز توانست جایگاه خوبی را در مقام 78 کسب کنه که خودش بزرگترین افتخار است. در سری المپیک ما با تمام ورزشکارا دید داشتیم، میدیدیمشان. شما باور کنید کشور اسپانیا با 416 ورزشکار خود آمده بود. نه نمیدونم که جایگاه اینا در کجاست. به هر صورت خود میتونه آوردن یک مدال خودش میتونه که هزارها جوان انگیزه بده و به ورزش تشویق کنه و به ورزش رو برن. برای کشور ماتم‌زده ما افتخار دارن، به خصوص
نقش خانم‌های افغان در اینجا بسیار زیاد ارزشمند بود که یک دوشیزه افغان که شما در جریان بودین، تهمینه جان کوهستانی، توانست بسیار عالی بدرخشم. و چیزی که در اینجا در خور توجه است، خانمایی که در مسابقه دوی شرکت نموده بودن تنها از خط تعیین شده تا فاصله که به تعیین نمود دویدن، نه از خط 100 متر منظورم است. و در اینجا تهمینه کوهستانی توانست که از یک خط چای دوره طالبی گذر کنه، یعنی یک دوره چای طالبی رو پشت سر بانه و یک اصل نوین برای دوشیزهای قهرمان افغان بنیان گذاشت که فاصله طولانی تر بود از خطی که تعیین شده بود. واقعا فیض قابل افتخار است. یعنی ما که سرایی صحبت میکنیم، این کمی که در میدان مبارزه با این مردم میان اشتراک میکنن، با این کسایی که عمر خود از طفولیت از کودکستان اینا تربیه میشن و میان باز در مسابقه در مقابل از اینا حاضر میشن، این گپ ساده نیست. خب پروگرام ورزش بفرمایید. السلام علیکم. سلام برادر. ساق هستم از پدربون شما از زحمت میتونم. ساق صاحب سلام علیکم. چی حال دارین؟ صحت شما خوبه؟ زنده باشین، لطف کنین، سلامت باشین. بسیار خوش آمدین. از طریق شما به فیضی صاحب همشیره ما و تمام بینندگان تلویزیون که ما شما را میشنوند، هلو میشنویم ساق صاحب بفرمایید. احترامات خود تقدیم میکنم و البته مدال که برادر قهرمان ما رولای نگپا کسب کرد از طریق شما به تمام هموطنان خود تبریک میگم. ما قبل از اینکه مسابقات المپیک اجرا شود، شروع شود، آغاز شود، ما افغانستان رفتم و تمرینای رولای نگپا و نثار احمد بهاوی اینا را دیدم. واقعا چیزی که اینا داشتن که در سیمایشان یعنی دیده می شد که اینا تشنه آوردن مدال و افتخار برای افغانستان و وطن خود دارن. و اگرچه نثار جان پای شوگار بود، شما شاید شنیده باشین که در اخبار آلمان از یک شخص صحبت شد که یعنی برادر ما با غیرت ترین ورزشکار المپیا حساب شد. به خاطر اینکه که باعث فیزیک پایش هم اوگار بود توانست در اونجا مبارزه کنه. به هر حال از اینکه متاسفانه صاحب کدام مدال نشد، ولی باز هم با وجود همچو برادرها، همچو ورزشکارا ما افتخار میکنیم. و وقتی که من تمرین‌های از ایراد دیدم و بیرون برآمدم، یک خاکبادی بود که بیخی دیگه یعنی واقعا بسیار من متاثر شدم و گفتم این بیچاره اینجا تمرین میکنن، بیرون میان و خاک تنفس میکنن. من به حد متاثر شدم. به هر حال من بازم به تمام هموطنان خود این دستاورد ایشان را تبریک میگم و امید از این دارم که بتانیم یک روز انشالله با تعداد کثیر از ورزشکاران در این مسابقات اشتراک کنیم و قسمی که استاد فیضی گفتن که اگر دوستا بتانن ما را حمایت کنن، ما میتونیم که امکانات زیر داریم که جوانها را بیشتر در ایران تشویق کنیم و بتانیم یک روز باعث ازی شده باشیم که یکی از جوانای را که در داخل افغانستان و همچنان در خارج از افغانستان به نام افغانستان اونجا مبارزه کنن و مدال برای افغانستان کسب کنن. بسیار تشکر صاحب، لطف کنین از تلفنتان. بسیار تشکر. فامیلی سلام میگیرید. خواهش میکنم. شما همچنان. شب بخیر. خداحافظ. خب فایز صاحب، تلفنام زیاد است، سوالام زیاد است. در یک پروگرام در یک نیم ساعت ما نمیتونیم که همه مشکلات سری صحبت کنیم. شما آخرین سوالی که هست که شما چون وقت برنامه تقریبا 3 الی 5 دقیقه مانده، پیامی که دارین شما میتونین که برای ما و برای ورزشکارا و برای مردمتان اگر لطف کنین پیامتون ما بگین. پیش از که من پیام خدمت شما عرض کنم، سلام مجدد به آقای اسحاق. واقعا یکی از استادای بسیار توانمنده که
در امید 2 سال ما را همکاری کردن، در تمام تمرین‌های مشترک همراه ما همکار بودن و بچه‌کشان نصیر جان پاس سال گذشته 2 مدال به افتخارات کشور ما اضافه کرد، یعنی 2 مدال اطلاع را بهش موفقیت‌های بیشتر آرزو میکنم. پیام اولا والدین عزیزی که در صدای ما را میشنوند اولادای خود به ورزش تشویق کنن، انرژی‌هایشان به راه مثبت سوق بدن و در پلی مکتبشان یک مسئولیت سالم برشان ایجاد کنن و همچنین از اساتید محترمی که صدای ما را میشنوند تقاضای ما این است که دست به دست هم بتیم، متحدانه تمام توجه خود سر اطفال افغان کنیم تا بتانیم که اقلا مسئولیت خود و رسالت خود در مقابل ورزش افغانستان انجام داده باشیم تا بتانیم که یک روز در شرایط خوبی که ما اینجا زندگی میکنیم یکی از شرایط خوب افغان خود در سطح جهانی و المپیایی بیرون بکشیم و این زمان صورت میگیره که از طریق وحدت نظر، از طریق وحدت عمل ما بتانیم دور هم جمع شویم و انگیزه جوانای خود بالا ببریم. و همچنان دوست محترم و صدیقش محترم اینجا منتظر بودن، میخواستن که اونام صحبت داشتن، اگر وقت باشه که اونا صحبت خواهد. من یک دفعه فیض پوسان شریف فقط ما 2 دقیقه وقت داریم برشان. درست است، 2 دقیقه از ما شما خداحافظ. آقای محترم کوهستانی احترامات ما را قبول کنید، شما و خانه محترمتان تشکر. سلام منم قبول کنید. بسیار تنگ است، من میخواستم مطالب بسیار عمده و اساسی خدمت شما عرض کنم، با تاسف نمیشه. ان شاء الله در تحول سیاسی که در افغانستان آمده، اولین حملات شروع خدمات اجتماعی و فرهنگی ورزشی بوده که با تاسف امروز ثمره خراب رو که میبینیم مدنی بدبختی ها بوده. تنگ نظری، عدم توجه، عدم مسئولیت پذیری در تمام بخش ها، مخصوصا من میخوایم که موافقه کاری کنم خدمت شما بگویم که مدیریت ناسالمی که در تمام ترکیب تشکیلات دولت وجود داره باعث انزوای تمام بخش های اجتماعی، سیاسی و سپورتی شده و میشه. ما ورزشکارانی داریم که با تاسف لباسش خارجی ها تهیه میکنن. چی شرم‌آور است برای دولتی که میلیاردها دلار میاره اینجا مصرف میشه و بالاخره محل مصرفش این دقیق نیست پیش مردم افغانستان و ما از طریق رسانه ها میشنویم که لباس سپورتی کرمش خارجی ها ورزشکاران ما تهیه میکنن. دردناک نیست از نظر شما؟ من توقع بسیار جدی دارم از کسایی که میشنوم، مخصوصا از دولت مردای افغانستان که توجه سالم را به انتخاب مدیریت سالم در تمام بخش ها مد نظر بگیره. در غیر از هیچ نوع امیدواری به ارتباط پیشرفت سپورت مثلا شخصا ندارم. از توجه شما بسیار تشکر. خدا نگهدار. بسیار زیاد تشکر صدیقی صاحب. ان شاء الله در برنامه‌های بعدی شما میتونید زیادتر صحبت کنید، تلفن کنید، با شما در تماس میشیم. بسیار زیاد تشکر، لطف کنید. فیض صاحب از شما هم بسیار زیاد تشکر از اینکه تلفنی دعوت ما را پذیرفتین و زنده باشین. ما بازم میگم که نقش بسیار ارزنده و اساسی ورزشکارای ما در بیرون افغانستان دارن، مخصوصا 3 ورزشکار محترم که شما نامشان گرفتین و شاگردایی که اینجا هستن افتخار آفرین هستن برای افغانستان توسط همین دوستا و شاگردای ما. بسیار زیاد تشکر، لطف کنید. شب شما خوش. خداحافظ شما. آخر میخوایم که کسایی که توانمندی مادی دارن به صورت جدی و همگانی و عنوان از افغان سالمندیش کمک کنن فدراسیون‌های بین‌المللی سپورت مخصوصا در آلمان. بسیار زیاد تشکر، لطف کنید. خب دوستای عزیز، وقت پروگرام رو به خلاصی است. ما فقط یک خلاصه برای پروگرام بعدی که در ماه آینده، در هفته اول ماه آینده نشر میشه، ما آمادگی برای پهلوانی میگیریم، برای بخش پهلوانی. دوستا و عزیزا ورزشکارایی که در این رشته میخواین صحبت داشته باشن، همکاری کنن، با ما در تماس شون و آمادگی بگیرن که ما میخوایم سر بخش پهلوانی صحبت کنیم و ضمن مثل تکواندو نظریات از ایشان بشنویم.
بله بینندگان عزیز، ما وقت ما متاسفانه به پایان رسید. آقای شریفی صاحب اشاره میکنه که وقت خلاص است. ما از کسایی که در پروگرام ما تلفن کردن و تماس گرفتن و بر ما پیشنهادات و نظریات خود گفتن و کسایی که از خود شریفی صاحب که در استودیو در مسائل تکنیکی ما را کمک کردن، یک جهان سپاس. و ما ناگزیر هستیم از پیش شما مرخص شویم تا پروگرام آینده ما که به تاریخ 6 اکتبر به نشر میرسه. به شما را همگی را به خداوند یکتا میسپاریم. خداوند یاد و مددگار شما باشه، هر جایی که باشین خوش و آرام باشین. خدا حافظتان تا پروگرام آینده. پروگرام ورزش بفرمایید. سلام علیکم. سلام برادر. در خوبتون، پروگرام شما را نزدیک دیدم، بسیار زیاد مقبوله. تشکر لطفا. و در ایسه سپورت بسیار زیاد گپ زن و خانم شما در ایسه باسکتبال هیچ گپ نداده اصلا از خود والیبال خدا. چون بیادر گل سلام مرا بپذیرین، چون موضوع از موضوع المپیا بود، سر بازیکنای المپیا ما صحبت می‌کنیم.